امروز قراره یه کوکی خیلی خوشمزه با هم درست کنیم. پس بریم که دست به کار شیم. واسه درست کردن 100 گرم کره، 65 گرم شکر قهوه‌ای و 50 گرم شکر سفید میخوایم. کره نباید گرم و شل باشه و باید کاملا سفت و خنک باشه. واسه همین یکم با قاشق تیکه تیکش میکنیم که موقع هم زدن اذیتمون نکنه. حالا شروع میکنیم به هم زدنشون. یه 3-4 دقیقه هم میزنیم تا یه حالت پفکی پیدا کنن. بعد 3-4 دقیقه هم زدن یه تخم مرغم تو همون کاسه میشکنیم. نصف قاشق چایخوری وانیل میریزیم توش و بازم 1 دقیقه هم میزنیم. وسط کار حتما با لیستک دور ظرف رو تمیز میکنیم. بعد دوباره یه کوچولو هم میزنیم تا همه مواد ترکیب بشن. حالا تو ظرفی که توش 155 گرم آرده، یه قاشق چایخوری بیکینگ پودر میریزیم و با هم ترکیبشون میکنیم. بعد آرد و بیکینگ پودر رو کم کم الک میکنیم و هر بار با لیستک هم میزنیم تا موادمون یه دست بشه. وقتی هم که سری آخر آرد رو ریختیم، اندازه 1 پینچ نمک هم باید به موادمون اضافه کنیم و هم بزنیم. وقتی خمیرمون اینجوری شد یعنی آماده است. حالا باید 100 گرم گردو رو خورد کنیم، جوری که تیکه هاش نه خیلی ریز باشه نه خیلی درشت. بعد گردوهای خورد شده رو با 100 گرم چیپس شکلات میریزیم تو خمیرمون و با لیستک همشون میزنیم تا ترکیب بشن. حالا از خمیرمون اندازه 1 گردو بر میداریم و گردش میکنیم. بعد میذاریم تو سینی فری که داخلش کاغذ روغنی انداختیم. اگه هم دیدیم خمیر کوکی به دستمون میچسبه، یه 10 دقیقه میذاریم تو یخچال بمونه. بعد گردش میکنیم. حتما هم کوکیا رو باید با فاصله از هم بچینیم، چون کوکیا وقتی میپزن پهن میشن. وقتی همه کوکیا رو چیدیم تو سینی، با 2 تا انگشتمون یکم فشارش میدیم تا از اون حالت توپی بودنش در بیاد. بعدش کوکیا رو میذاریم تو فری که از قبل گذاشتیم گرم شده تا با دمای 180 درجه حدوداً 12 تا 15 دقیقه بپزه. یادمونم باشه که فر باید کاملا داغ داغ باشه. بعد کوکیا رو بذاریم داخلش. وقتی کوکیا پختن تا یه ربع اصلا بهش دست نمیزنیم تا کاملا خنک بشن و بعد آروم آروم جداشون میکنیم. اینم از کوکی چیپس و شکلات خوشمزه‌مون. حتما درستش کنین که مطمئنم خوشتون میاد. نوش جونتون.